در مورد ویزای کانادا یک ویدیو کامل ساختم که لینک اون رو در توضیحات قرار میدم. کشور کانادا در شمال قاره آمریکا قرار داره و از 10 استان و 3 قلمرو تشکیل شده و 6 منطقه زمانی داره. این کشور از نظر وسعت بعد از روسیه در رتبه دوم دنیا قرار داره و وسعت اون 6 برابر کشور ایرانه. ولی با این وسعت جمعیتی کمتر از نصف جمعیت ایران رو در خودش جای داده. فاصله تهران تا تورنتو حدود 10,000 کیلومتر. برای مقایسه وسعت شاید براتون جالب باشه که فاصله شهر تورنتو در شرق کانادا تا ونکوور در غرب حدود 4300 کیلومتره. این فاصله تقریبا معادل فاصله شهر تهران تا شهر مونیخ در آلمانه. زبانهای رسمی در کشور کانادا انگلیسی و فرانسویه و واحد پول این کشور دلار کاناداست. البته زبان فرانسه بیشتر در ایالت کبک صحبت میشه و بقیه ایالت‌ها انگلیسی صحبت میکنن، ولی طبق تجربه من فرانسوی زبانهای کانادا هم مثل بقیه فرانسوی زبانهای دنیا با زبان انگلیسی مشکل داره. مرز مشترک آمریکا و کانادا طولانی ترین مرز مشترک زمینی در جهانه و البته نکته جالب اینه که کوتاه‌ترین پل مرزی دنیا هم بین این دو کشور و در منطقه 1000 جزیره است. کانادا کشور دریاچه هاست و بیشترین تعداد دریاچه ها در دنیا رو داره. این کشور توسط 3 اقیانوس احاطه شده و طولانی ترین خط ساحلی دنیا رو داره. به غیر از 2 استان با بقیه استان ها خط ساحلی خودشون رو دارن و ساحل واساگا طولانی ترین ساحل آب شیرین در دنیاست. در مرز کانادا و آمریکا منطقه‌ای به نام The Great Lakes قرار داره. Great Lakes یا دریاچه‌های بزرگ به 5 دریاچه گفته میشه که بزرگترین گروه دریاچه در جهان از نظر سطح و دومین گروه دریاچه جهان از نظر حجم هستند و 21% از آب شیرین سطح کره زمین رو شامل میشه. کشور کانادا به خاطر جاذبه‌های گردشگری طبیعیش در دنیا معروفه و 2 از این جاذبه‌های گردشگری شناخته شده یعنی آبشارهای نیاگارا و منطقه 1000 جزیره در مرز مشترک آمریکا و کانادا واقع شده. بلندترین کوه این کشور کوه لوگان در منطقه یوکون با ارتفاع 5959 متر و بلندترین آبشار کانادا آبشار دلافالز با 440 متر ارتفاع در استان بریتیش کلمبیا قرار دارد.
کانادا 38 پارک ملی داره و تقریبا نیمی از این کشور از جنگل پوشیده شده. پارک ملی وود بافالو که بزرگترین پارک ملی کاناداست، از کشورهایی مثل سوئیس و هلند بزرگتره. پرچم کانادا یکی از شناخته شده ترین پرچم‌های دنیاست. برگ روی پرچم برگ درخت افراست که بیشتر پوشش جنگلی کانادا از این درخته و به همین دلیل بیش از 77% از شربت افرای دنیا در کبک کانادا تولید میشه. کانادا علاوه بر داشتن طولانی ترین خط ساحلی دنیا، طولانی ترین خیابان دنیا رو هم داره. خیابانی به نام یانگ در ایالت اونتاریو. اولین نشانه‌های تاریخی کشف شده در کانادا ابزارهایی با قدمت 20,000 ساله. این ابزارها در غارهای بلوفیش ریور کشف شدند. تقریباً در سال 1000 بعد از میلاد مسیح وایکینگ‌ها در سواحل شرقی کانادا ساکن میشن و چند قرن بعد دریانورد ایتالیایی جان کابوت قدم به خاک این کشور میذاره. کابوت اولین اروپایی بوده که بعد از وایکینگ‌ها در سال 1497 به خاک آمریکای شمالی وارد میشه. ریشه نام کانادا نتیجه یک سوء تفاهم بین ژاک کارتیه دریانورد فرانسوی و یک بومی کاناداییه. این شخص بومی برای اشاره به یک روستا در نزدیکی کبک واژه کاناتا رو به کار میبره، اما جناب کارتیه از اسم کانادا که آوایی مشابه داشته برای نامیدن کل کشور استفاده میکنه. کشور کانادا به خاطر زمستان‌های سردش هم در دنیا معروفه. سردترین دمایی که در کشور کانادا ثبت شده دمای منفی 63 درجه سانتیگراد در منطقه یوکونه. حدود 200 گونه پستاندار و بیش از 450 گونه پرنده در کانادا زندگی میکنند. معروف ترین پستاندار کانادا سگ آبی دومین جونده بزرگ دنیا بعد از برگچخاره که بعد از سال 1975 جانور ملی این کشور هم هست. تصویر سگ آبی روی سکه 5 سنتی کانادا حک شده.
لون یا قواس پرنده معروف کشور کانادا است که تصویر اون روی سکه های $1 این کشور نقش بسته. به همین دلیل به سکه های $1 کانادا لونی گفته میشه. و بزرگترین گوزن دنیا به نام موس که با توجه به جنسیت و سن میتونه وزنی بین 200 تا 700 کیلو داشته باشه. قد موس ها تا 2 متر هم رشد میکنه، البته بدون در نظر گرفتن شاخ ها. برای دیدن حیوانات کانادا لازم نیست حتما به جنگل رفت. در داخل شهرها هم میشه خیلی از گونه‌های جانوری و پرندگان رو دید، مثل این سنجاق‌ها که همه جا هستن. شاید یکی از ترسناکترین منطقه‌های کانادا منطقه نارسیس باشه، بزرگترین زیستگاه مارهای گارتر یا بندجورابی در دنیا. کانادا تا به امروز 3 بار میزبان بازی‌های المپیک در سال‌های 1976، 1988 و 2010 بوده. ورزش ملی این کشور هاکی روی یخه و معتبرترین لیگ هاکی روی یخ دنیا به نام NHL National Hockey League بین تیم‌های آمریکا و کانادا برگزار میشه. لکراس که کمی به فوتبال و چوگان هم شباهت داره، از ورزش‌های محبوب مردم کاناداست که در کشورهای دیگه کمتر شناخته شده است. مردم کانادا علاقه‌ای به فوتبال ندارن و میشه گفت مطرح‌ترین چهره‌ای که در سالهای اخیر در فوتبال داشتن آلفونسو دیویس بازیکن تیم بایر مونیخ. از شخصیت‌های معروف کانادایی میشه به جیمز کامرون کارگردان فیلم‌های پرفروشی مثل ترمیناتور، تایتانیک و آواتار اشاره کرد. رایان رینالدز، رایان گاسلینگ، جیم کری و کیانو ریوز از بازیگران مطرح هالیوودی هستند که اصالتی کانادایی دارند. جاستین بیبر، د ویکند، دریک خواننده‌های سال‌های اخیر کانادا هستند که بین جوان‌ها طرفداران زیادی دارند. الن دیون، برایان آدامز و لئونارد کوهن هم از بزرگان موسیقی دنیا هستند که هر نسلی با اونها خاطره داره. در ویدیوهای بعدی در مورد شهرهای مهم کانادا که از اونها بازدید داشتم خواهم گفت و جاذبه‌های گردشگری کانادا رو معرفی میکنم. اگر از ویدیو لذت بردید با سابسکرایب کردن و لایک از کانال حمایت کنید.